پشت درا ننداختی کامی دفتون خالی دوستتون دارم. لاتی دیگه ما داریم دیگه. احبا کافی هم رسید و یه کافی خیس و خب یه روز دیگه و همراه مرد بزرگ میدان توی یورکشایر بریم هاکینگ. اینجا چجوریه؟ تو همه خالی بچه ها. آقای که این طبیعت چه بکر خوبه. بچه ها یه چیز خیلی باحالی راجع به اینجا وجود داره، اونم این که به قول معروف کامی چجوریه متفاوته. آره واقعا متفاوته. آره مدل کوهش خیلی متفاوت با هم است. عجب جای باحالیه، خیلی متفاوته بچه‌ها، خیلی. نه کامی واقعا متفاوته. واقعا متفاوته. خب کامی میره که برای عکس گرفتن آماده بشه. مراقب باش میافتی ها. خب حالا سنگ نوردی و صخره نوردی شروع شد. بریم اون بالا. اینجا میشه یا آب تنی کرد ولی خب ارزش نداره. حوصله نداریم کفشا رو در بریم تا ببینیم بعداً چی میشه. ملت همیشه در صحنه طبیعتگرد. مطمئنی؟ به خدا ارزش داره. بابا بچه‌ها من میترسم که برم بالا. نگاه کنید حالا تو ویدیو شاید معلوم نیست ولی باید پا بذارم اینجا بعدش کامی ببینید مثل یک غزال تیزپای درنده. What the fuck من نمیتونم. اصلا الان میافتم سرم میخوره بکن این سنگا. Here I am where the movie started, facing at a photo they've taken. Space tree flying through the skies and petals happen everywhere. این کامی رفت بالا بعد همه هوس کردن اینجوری برن بالا. امیدوارم حال همه خوب باشه در نهایت. چون تو فیلم شاید بچه ساده است ولی اصلا اینطوری نیست. پاها لیز میخوره نمیدونم. بعد شیب کاملا شیبه، یعنی اینجوری بهتون بگم، ولی مثل نردبونه دیگه سنگا. لامصب بوزی
اصلا آدم حوض کنه توش وضو بگیره. شما یه چشمه آب مثل استخر جمع شده میتونید شنا کنید. شنا که نه، آب تنی دیگه. بعد انرژی درمانی در واقع واسه این آب مدیتیشن کنید فلان، خیلی باحال میشه. بچهای روی هم رفته هم اینجا میان. بچه‌ها به صدای آب دقت کنید. واو، اصلا عالی. هر چقدر بگم کمه، چی نگم بهتره. گوگل کنید. زماناً گردش علمی، سفرهای علمی. Interview, £5 for interview.